امروز میخوایم یاد بگیریم که چطور این بدن رو به این بدن پوشیده شده با ابر تبدیل کنیم. نحوه اتصال دست سیلیکونی با برس و همینطور نحوه اتصال سر به گردن رو یاد بگیریم. اما قبل از اینها یک بار دیگه نحوه اتصال اجزای بدن به همدیگر رو با هم مرور میکنیم. اگر هم میخواید که ساخت اسکلت بدن و نحوه اتصال اجزای بدن رو با جزئیات بیشتری یاد بگیرید، ویدئوی ساخت پاپت ساده رو نگاه کنید. توی این ویدئو برای اتصال دو سمت سینه و لگن به همدیگه چسب کمتری زدم تا در صورت شکستن سیم‌ها جدا کردن اونها از همدیگه و تعویض سیم‌ها راحت‌تر باشه. من برای اتصال دست سیلیکونی به ساعد از برس استفاده کردم و باید برس ضخیم‌تر رو داخل ساعد قرار بدم. انتهای برس ضخیم‌تر رو هم با چوب بالسا مسدود می‌کنم تا سیمی که قرار ساعد رو به بازو وصل کنه داخل برس نشه. از اونجایی که دستم رو کمی بلندتر گرفتم، پس باید تیکه چوبی ساعد رو کوتاه‌تر کنم. وسط ساعد رو سوراخ بزرگی ایجاد می‌کنم تا برس ضخیم‌تر داخلش جا بگیره. از اونجایی که برس نازک‌تر به راحتی داخل برس ضخیم‌تر میشه، باید انتهای برس ضخیم‌تر رو با انبردست کمی فشرده کنم. اونقدر که برس نازک‌تر به سختی داخل بره و چفت بشه و به سختی هم بیرون بیاد. بهتره که برس ضخیم‌تر رو کمی بلندتر از اندازه بیرون زده برس نازک‌تر در نظر بگیریم. مثلا اگر دست سیلیکونی من 1 سانت برس بیرون زده داره، برس ضخیم‌تر رو 1 سانت و چند میل ببرم. من برای اتصال سر به بدن هم از برس استفاده کردم. برس باریکتر داخل سر و برس ضخیمتر روی گردن قرار میگیره و مثل اتصال دست انتهای برس ضخیمتر رو کمی فشرده میکنم تا سر داخل گردن خوب چفت بشه و لق نزنه. انتهای برس نازکتر رو هم با چوب بالسا محدود میکنم. بعد اون رو با چسب داخل سوراخ سر به صورت کاملا صاف محکمش میکنم. بعد از اینکه سیم روی گردن رو اندازه کردم، برس رو با چسب به سیم میچسبونم و برای محکم کردنش از میلپوکس استفاده میکنم. از هر دو جزء میلپوکس به یک اندازه بر میدارم و خوب با هم مخلوط میکنم و بعد قسمت اتصال سیم به برس رو
با میلپوکس میپوشونم و میذارم خشک بشه. بعد از اینکه خشک شد، میلپوکس روی برس رو کمی میتراشم و سنباده میزنم تا به راحتی داخل سر قرار بگیره. حالا که بدنمون آماده است، وقتشه که جاهای خالیش رو با ابر پر کنیم. ابری که استفاده می‌کنیم باید ابر سنگین و دونه ریز باشه با دانسیته 30 یا ابر 30 کیلو. تفاوت این دوتا ابر رو می‌بینید؟ یکیشون ابر معمولی و دونه درشته و اون یکی ابر سنگین و دونه ریز. ما برای این از ابر سنگین و دونه ریز استفاده می‌کنیم چون انعطاف پذیری کمتری داره و برای پاپتی که میخواد انیمیت بشه مناسب تره. و همینطور بهتر از قیچی کوچیک با لبه باریک منحنی استفاده کنیم تا بتونیم راحت‌تر به ابرمون شکل‌های منحنی بدیم. اون قسمت‌هایی از بدن که خم نمیشن مثل داخل آرنج و پشت زانو رو همین جوری که هستن بهشون ابر میزنیم. ابر رو با چسب آهن به بدن میچسبونیم. وقتی چسبوندیم صبر میکنیم تا چسبمون خشک بشه و بعد ابرها رو میبریم و بهشون شکل میدیم. اما برای اون قسمت‌هایی از بدن که خم میشن باید اونها رو خم کنیم و بعد بهشون ابر بزنیم. چون اگر خم نکنیم و همینجوری صاف بهشون ابر بزنیم، وقتی خمشون کنیم ابرمون کش میاد و پاره میشه. هر دو آرنج و زانوها رو خم میکنیم و بهشون ابر میزنیم. صبر میکنیم تا چسبشون خشک بشه و بعد با قیچی بهشون شکل میدیم. میتونیم برای زانوها با استفاده از چوب بالسا کشکک زانو درست کنیم و با چسب آهن اون رو وقتی که زانو رو خم کردیم فقط به ابر میچسبونیم. اینطوری وقتی پا رو صاف کنیم کاراکترمون کشکک زانو داره و وقتی اون رو خم کنیم قسمت زانوهاش خالی نمیمونه و با چوب بالسا پر شده. حالا شروع میکنیم همه قسمت‌های خالی بدن رو با ابر پر میکنیم. از اونجایی که شونه ها بالا و پایین میرن پس دست ها رو بالا میبریم و بعد بهشون ابر میزنیم.
برای کمر هم باید اون رو خم کنیم و بعد بهش ابر بزنیم. بهتره که سر و ته ابرمون رو منحنی شکل ببریم، چون کمر به سمت چپ و راست هم خم میشه و نباید ابرمون کوتاه باشه. بنابراین وسط ابر رو فرو رفته و کنارهاش رو بیرون زده میبریم و بعد به کمر میچسبونیم. میتونیم وسط ابرمون رو هم یه شکاف ایجاد کنیم تا سیم داخلش قرار بگیره. هر جایی از بدن که خم میشه یا به سمتی حرکت میکنه باید به صورت خم شده بهش ابر بچسبونیم. به همین ترتیب همه جاهای خالی بدن رو با ابر پر میکنیم. بعد از اینکه چسبشون خشک شد هم شروع میکنیم با قیچی بهشون شکل میدیم و سعی میکنیم تا اونجا که ممکنه شبیه بدن کاراکترمون بشه. هر جا هم احساس کردیم جایی از بدن خالیه و به ابر احتیاج داره، دوباره بهش ابر میچسبونیم. وقتی بدنمون تموم شد، اون قسمت‌هایی از بدن که خم میشن باید به راحتی و بدون کش اومدن و پاره شدن ابر خم بشن. اینم از بدن کاراکترمون و نحوه اتصال دست و سر به بدن. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و برای کسایی که میخوان ساخت پاپت رو یاد بگیرن هم بفرستید. اگر هم سوالی براتون پیش اومده حتما توی کامنت ها ازم بپرسید. فعلا خدا نگهدار.